خود تلفن کردن یکی کده دیگه، یکی از آلمان و یکی از استرالیا و یکی هم از امریکا و یکی از شهر دیگه. دمی تلفن گفت قندی گلجی الو ما تو چاق شده یکی گوزبندهای از دنبه ندارم همین چیزی که روغن از در گوشت میرن تو چاق شده که توبه دروازه خود در آمده نمیکنم ریمول کنترول چی چیز میکنن از رای گراج مرا بیدن او خوارخاندهش گفت خوار جان الو تو از تو خواهد چاق نیستی الو من تو چاق هستم که در اینجا در آب دریا میرم دم سرم و چیز همی زیر پیرانیم که میپاشم برای قفصش ملسی نمیفهمم هیچ نمشته است همین چیزی که تیاری هلیکوپتر میفهم بیگه کوره در بالای سرم مرا خیال میدان هوایی میکنه خانم دیگه صدا کرد شما خو این توبه الله توبه شما خو خوارزیان یک چاق نیستن این توبه این دمش کن من تو چاق شدم که واسکتم بردم برای چای میزا که گفتم امیره بشویم گفت همشیره ما فراشد نمیشویم وطندارای چارکار ما را همراه یک نفر سالنگی از سالنگ ما گروه های طالبا گرفت در افغانستان خوازی پرسان کرد که از کار طالبی پرسان کرد که شما کجا میره؟ او بگرد تو کجا میری؟ این الو یا دادای تو مستن این بیدای چقدر است خیبت شما نوش جان نوش جان الو بله یک دیستی یه کدام ندارم او بچه این چی را دادی؟ از کجا شروع کردیش؟ به چیزا در دست منته پروگرام است نی؟ از امو خاطر چیزای خطرناک در پیشش خوی یک که استیج محاصره است من از کجا بردم از کدام را؟ از اینجا جای نمیشه خب برازی گفتن که برادر ما صدا کرد که کجا میرید؟ او شما 3 نفر در اینجا برای چی آمدید؟ او ما که میبینم طرف قواره شما اما ترکایی برای پر آمدید؟ این طرفش سعی کرد گفت که نه بیادر ما برای پر نامدیم ما این همیجا بیادر یا غریب مردم هستیم تر میشه ما را چه غرض داریم این سالنگی بیچاره گفت که سالنگی برای چارکاری گفت حالا چه نگم؟ والدوان را بیادر حالا نکشی ما را خوارزی از را برد گفت که ما میفهمیم شما برای راپور آمده بیا که بریم
ما شما را پیش ماشین میبرم اما تو یک ماشین اعدام داریم اون ماشین ملا معدومه است خواه اگر گناهگار بودی اعدامت میکنم که نبودی اعدامت نمیکنم خویره برد و کش کرد دمی اسنا ما دو رنگ ماشین داریم یکیش از کلاکت میکنم و دیگهش از تیرباران میکنم این گفت کدامش خوش داری بیادر گفت اما کلا را کت کنه که بیادر را بیغم شد حالا تیرباران چی بود بیادر خواه یارا برد زیر ماشین دمی اسنا که این ماشین کش کرد ماشین استاد ما Thank you very much خب ماشین استاد ما گفت که این برادر تو بیگناه هستی ما تو رو نمیکشیم او خدا تو رو نجات داد امی ماشین وان استاد من برو برادر نوبت دیگهش رسید گفت که ایرام که ماشین کش کرد یا ماشین استاد ما او تو هم بیگناه هستی او که میگه که طالبان ظلم میکنه یعنی بیگناه هستی ما برادر گل امی چیزی که خداوند گفته ما تو نجات میتیم برو تو هم بیگناه هستی نوش جانش دمی از نوبت سالنگی رسید سالنگی البته ما که من کار ساده است یا دفعه طرف صدا کرد بود تو کدامش میخوای کلاکت میخوای یا ایست که تیرباران میکنی میخوای یا در ماشینتان خرابه میره تیرباران کنی